اکنون مسئله سوم این رو ببینیم و شرطش رو البته در روی اکران میگذارم و یک بار میخونم. بین نقطه‌های A و B کاندنسات روی گنجایششان 2 میکروفاراد و 1 میکروفاراد پیوست شده‌اند. با رسم نگاره رسم رو تصویر کردیم در تخته. گنجایش الکتریکی سیستم را مثل همین ما یک نوار داشتیم در آنجا مقاومت عمومی رو باید می‌افتیم. نوار از او رو ببینید چهارمی که مصفوف نبود صنف 7-8 و میتونید که در نوارهای قبلینه اینو بینید، در نوارهای قبل آن رو بینید و انا همین زنجیر رو نیست با مانند همون زنجیری که ما در آنجا کار کردیم با مانند همون کار میکنیم. یعنی اگر شما آن رو دیده باشید ما همون زنجیر رو از آخرش شروع کرده بودیم، از قسم آخر شروع کردیم و چون که در قسم آخری ما در همین قسم آخر ما میدونیم که هر سه این سه یک و سه یک پای در پای پیوست شده‌اند. آیا در این قسم‌های دیگر ما نمیدونیم همین. برای همین ما میتونیم که از همین قسم آخر شروع کنیم ساده کرده آیا. یعنی در اینجا من نقطه‌های فرض کردم که در اینجا نقطه A و B C و D نقطه گذاری میکنیم. A B C D E F و این نقطه های E و F چطوری که ببینید با این خط سه تا کاندنساتری با همدیگر پای در پای پیوست شده‌اند و هنگام پای در پای پیوست‌های کاندنساترها مقاومت عمومی آنها یعنی گنجایش عمومی آنها با موافق فرمول یعنی همون یک تقسیم سه اشتریک فرض کردیم سه عمومی برابر است با یک تقسیم سه یک جمع یک تقسیم سه دو جمع یک تقسیم سه سه ولی در اینجا هر سه کاندنساترهای ما سه یک میگوشن یعنی یک تقسیم سه یک جمع یک تقسیم سه یک جمع یک تقسیم سه یک داریم و سه اشتریک رو اگر در اینجا یابیم یک تقسیم سه اشتریک برابر می شود با یک تقسیم سه یک جمع یک تقسیم سه یک جمع یک تقسیم سه یک. چطوری می‌بینید در اینجا سه اعدادی داریم که هر سه اونها مانند هستند. یعنی اگر ما هم یک تقسیم سه یک رو با اون x اشاره کنیم x جمع x می شود 3x یعنی 3x ما یک تقسیم سه یک. از اینجا سه اشتریک رو یابیم سه اشتریک برابر می شود با سه یک تقسیم سه. یعنی گنجایش عمومی هر سه این گنجایش ها سه یک و سه یک تقسیم سه برابر است. گنجایش عمومی را اینجوری گنجایش اکویوالنتی هم میگویند در بعضی جاها در بعضی ادبیات‌ها و گنجایش اکویوالنتی گفتن و فکر من درست‌تر است چون که اکویوالنتی این معنای آن را دارد که ما میتوانیم که هر سه این گنجایش ها را همین طور تصویر کنیم یا اینکه بجای هر سه اینها یک مقاومت بگذاریم که بجای نقش هر سه اینها را بازی کردن میتواند. یعنی بجای هر سه اینها شما میتوانید گنجایش اکویوالنتی سه اشتریک رو پیوست کنید و این هم نقش هر سه اینها رو بازی کردن میتواند. یعنی در جای هر سه اینها مثل همان میشود که گویا که شما هر سه اینها رو پیوست کردید. یعنی هر سه اینها رو ما کور میکنیم و البته اگر شما در المپیاد در کارهای خطی چنین زنجیر رو واخورده شما کور نکرده باز یک زنجیر دیگر تصویر میکنید که در آنجا تو همین قسمت زنجیر رو تصویر میکنید و بعد همین قسمت در جای همین سه تا مقاومت سه اشتریک پیوست میکنید. یعنی من باز این رو توضیح میکنم چون که در اینجا من زنجیر دیگر اگر تصویر کنم هم وقت میرود هم تخته سینک هم میرسم و در اینجا در بین نقطه‌های و F من همون سه اشتریک رو پیوست میکنم. همین سه اشتریک و چطوری که ببینیم در اینجا سه اشتریک با سه دو پارالل پیوست شده است و هنگام پارالل پیوست شوید گنجایش عمومی برابر می شود یکم سه دیگر سه دو اشتریک فرض کردیم سه دو اشتریک برابر می شود و هنگام پای در پای پیوست شوید گنجایش ها جمع می شوند. هنگام پارالل پیوست شوید گنجایش ها جمع می شوند. این برعکسی مقاومت ها می باشد. یعنی سه اشتریک جمع سه دو همین طور نمونه می ایستد یا که قیمت‌های عددیش رو می‌گذاریم. در اینجا سه اشتریک ما برابر است با سه یک تقسیم سه یک ما 2 میکروفاراد 2 تقسیم 3 میکروفاراد جمعی سه دو سه ما یک است. یعنی در اینجا 2 تقسیم 3 جمع 1
دو تقسیم 3 میکروفاراد جمع 1 میکروفاراد و 3 دوش ما برابر می شود در اینجا با 2 جمع 3 5 تقسیم 3 میکروفاراد. اکنون یعنی ما در جای هر دو اینها 3 2 و 3 شریک ما میتونیم اونها رو پر کرده گنجایش اکویوالنتی آنها رو بذاریم، یعنی در جای آنها یک گنجایش رو بذاریم که مثل هر دوی آنها گویا که هر دوی آنها در اینجا پیوست بودن، یعنی در بین نقطه A و F ما پیوست می‌سازیم گنجایشی 3 دوش شریک. اکنون ببینید که نقطه‌هایی که یعنی نقطه A و F نقطه‌هایی میباشند که آنها همون فونکسی اولی خود رو گم کردن، یعنی بتوانیم آنها رو پر کنیم، یعنی به نقطه تصویر کنیم. اینجا خطای راست میشن. نقطه‌هایی که تنها در آنجا دو سیم پیوست شدن، یعنی یک سیم می‌دارد و طرف دیگری همین سیم می‌براید، این نقطه یعنی فونکسی خود رو گم می‌کند، میتوانیم آن رو تصویر نکنیم. اشتراک دیده ایستاده در اینجا باز همون مثل پیشترش را ایستاده است. 3 گنجایش داریم که هر 3 اونها پی در پی میباشند بین نقطه‌های 3 و D و مقاومت عمومی آنها گنجایش عمومی آنها موافق همین فرمول یافته میشن، یعنی یک تقسیم یکم 3 دیگر فرض میکنیم که 3 دوش داریم، 3 2 در بودش یک شده یکم گنجایش یک برابر میشن با یک تقسیم 3 1 جمع یک تقسیم 3 3 1 جمع یک تقسیم 3 دوش تریخ جمع یک تقسیم باز هم 3 1 و از اینجا یک تقسیم 3 دوش تریخ برابر می شود و یک تقسیم 3 1 و یک تقسیم 3 1 داریم می شود 2 تا یک تقسیم 3 1 یعنی 2 تقسیم 3 1 جمع یک تقسیم 3 دوش تریخ و از اینجا ما قیمت‌های عددی رو در گذاشته حساب کرده می توانیم. 2 تقسیم 3 1 ما این 2 میکروفاراد 2 تقسیم 2 می شود 1 البته واحدها همه واحدها رو ما در یادمون میگیریم که با میکروفاراد اشاره کردیم، یعنی میکروفاراد رو من میتوانم ننویسم ولی در یادم میگیرم که واحد ما میکروفاراد بود، یعنی 1 جمع 1 تقسیم 3 دوش تریخ میشود 3 تقسیم 5 خود 3 دوش تریخ میشود 5 تقسیم 3 و 1 تقسیم اون میشود 3 تقسیم 5 3 تقسیم 5 و از اینجا 3 دوش تریخ رو میابیم یا اینکه 5 جمع 3 8 تقسیم 5 در پای میکروفاراد داریم و 3 دوش تریخ رو میابیم میشود 3 دوش تریخ رو بیایید در اینجا میابیم 3 دوش تریخ برابر میشود و 5 تقسیم 8 میکروفاراد این 3 دوش تریخ بود و اکنون یعنی ما میتوانیم که هر 3 اینها رو پر کرده در جایشان باز همون گنجایش اکویوالنتی آنها رو گذاریم. من ممکن در بعضی جایها گنجایش و مقاومت گویم ولی چون که عادت کردم با مقاومت کار کردم برای همین حضور اگر در بعضی جایها در جای مقاومت در جای گنجایش مقاومت گویم، یعنی در اینجا مقاومت اکویوالنتی گنجایش اکویوالنتی هر 3 انا همون گنجایش‌های که در اینجا تصویر کرده شده بود هر 3 اونها رو گنجایش اکویوالنتیشون رو تصویر می‌کنیم این 3 دوش تریخ و از طرف می‌بینید باز دو مقاومت پارالل داریم که در آخر یعنی نقطه A 3 عمومی نقطه B یعنی 3 عمومی یعنی که 3 اکویوالنتی تمام سیستم ما برابر می‌شود و در این 3 عمومی برابر می‌شود و در هنگام پارالل گنجایش‌ها جمع می‌شوند 3 2 جمع 3 دوش تریخ 3 2 جمع 3 دوش تریخ این برابر می‌شود و 3 2 ما این یک میکروفاراد باز واحد رو در یادمون میگیریم یک جمع 3 دوش تریخ ما 5 تقسیم 8 میکروفاراد و این برابر می‌شود و 8 جمع 5 13 تقسیم 8 میکروفاراد
13 تقسیم 8 میکرو فرد. این بود مسئله دومی الیپد جمهوری.